همه شما بینندگان گرامی، شما را به این ویدیو خوش آمدید میگویم. من روح الله خادمی هستم و امروز میخواهیم یک سفری داشته باشیم به تاریخچه رسانه‌های افغانستان. اولین نشریه افغانستان چه بود، چگونه انکشاف یافت و با چه چالش‌های روبرو بود. ما را همراهی کنید تا آخر این ویدیو با ما باشید. در زمان حکومت امیر شیر علی خان، نخستین نشریه افغانستان در سال 1252 با نام شمس النهار منتشر شد. این نشریه هفته نامه بود و معمولا هر هفته یک شماره در حدود 16 صفحه چاپ می شد و چاپ آن به شیوه سنگی یا لیتوگرافی انجام می گرفت که یک روش دستی و زمان بر بود. محتوای شمس النهار شامل فرامین و اعلامیه های حکومتی، گزارش و رویدادهای دربار، اخبار داخلی و گاه ترجمه مطالب خارجی بود. فضای فکری این رسانه از اندیشه اصلاح طلبانه شخصیت چون سید جمال الدین افغان تأثیر می‌پذیرفت. این نشریه بیشتر ابزار اطلاع رسانی دولت بود تا اینکه یک رسانه مستقل باشد. با این حال اهمیت تاریخی آن در این است که برای نخستین بار فرهنگ چاپ و نشر منظم اطلاعات را در افغانستان بنیان گذاشت و زمینه را برای شکلگیری جریان‌های مطبوعات بعدی فراهم ساخت. فعالیت شمس النهار حدود 5 سال ادامه یافت و در سال 1257 هجری با تشدید بحران‌های سیاسی و آغاز جنگ دوم افغان و انگلیس متوقف شد. با توقف شمس النهار چراغ مطبوعات افغانستان برای سالها خاموش شد. جنگ، بی‌ثباتی و تمرکز قدرت مجال برای ادامه نشرات باقی نگذاشت. در دوره امیر عبدالرحمن خان قدرت در مرکز جمع شد و صدای مخالفان فضای برای ادامه نشرات باقی نگذاشت. اما با روی کار آمدن امیر حبیب الله خان نسیمی از تغییر وزیدن گرفت و سرانجام در سال 1289 هجری شمسی سراج الاخبار منتشر شد. نشریه‌ای که فصل تازه‌ای در تاریخ رسانه‌های افغانستان گشود. دومین گام مهم در تاریخ رسانه‌های افغانستان با انتشار سراج الاخبار در سال 1289 هجری شمسی برداشته شد. نشریه‌ای که این بار نه صرفاً به عنوان ارگان درباری بلکه به عنوان یک جریان فکری و اصلاح طلب وارد صحنه شد. سراج الاخبار در زمان حکومت امیر حبیب الله خان و به مدیریت محمود طرزی منتشر گردید. نقش برجسته سراج الاخبار بیش از هر چیزی به مدیریت و اندیشه های محمود طرزی باز می‌گردد. شخصیتی که به دلیل تأثیر عمیقش بر تحول مطبوعات و بنیان ژورنالیسم نوین افغانستان امروزه پدر ژورنالیسم افغانستان نامیده می شود. سراج الاخبار به موضوعات چون استقلال سیاسی، مبارزه با استعمار، اصلاحات آموزشی، پیشرفت علمی و آگاهی ملی می پرداخت و برای نخستین بار مفاهیم نوین مانند وطن دوستی مدرن و بیداری فکری را به صورت گسترده در جامعه مطرح کرد. این روزنامه نقش مهمی در شکلگیری فضای فکری داشت که بعدها به استقلال کامل افغانستان در سال 1919 انجامید و از همین رو بسیاری آن را نقطه عطف واقعی در تاریخ روزنامه‌نگاری مدرن کشور می‌داند. نشریه‌ای که مطبوعات افغانستان را از مرحله اطلاعیه حکومتی به سطح یک رسانه اثرگذار اجتماعی و سیاسی ارتقا داد. سرانجام سراج الاخبار پس از 28 سال فعالیت به دلیل فشارهای سیاسی، محدودیت‌های شدید دولت بر مطبوعات و تمرکز قدرت در دست حکومت فعالیت خود را متوقف کرد. این توقف در دوران سلطنت ظاهرشاه رخ داد و آخرین شماره آن در سال 1317 هجری شمسی منتشر شد. با به قدرت رسیدن امان الله خان در سال 1298 هجری شمسی و اعلام استقلال افغانستان، فضای رسانه کشور وارد مرحله جدید شد. در این دوره چند نشریه مهم منتشر می شد. نشریه انیس یکی از این نشریه هاست که در سال 1304 در هرات تأسیس گردید و در سال 1306 به کابل انتقال یافت و در 15 ثور همین سال اولین نسخه خود را به دست غلام محی‌الدین انیس بنیانگذار این نشریه به شهر کابل منتشر کرد.
این نشریه ابتدا خصوصی بود و در دوره سلطنت محمد نادر شاه در سال 1313 به ارگان رسمی دولتی تبدیل شد و در دوره محمد ظاهر شاه جریده انیس به روزنامه ارتقا پیدا کرد و ارگان نشراتی دولت افغانستان شناخته شد. این روزنامه در مطبعه دولتی کابل چاپ می گردید و به صورت روزانه منتشر می شد که تا 12 صفحه گسترش یافت و در حال حاضر زیر مدیریت دولت وزارت اطلاعات و فرهنگ افغانستان نشر می شود. مجله ارشاد النسوان یکی دیگر از این نشریه های است که در این زمان تأسیس شد. این نشریه نخستین نشریه مخصوص زنان بود که در دوران اصلاحات امانی در اول حمل سال 1300 هجری به مدیریت اسما رسمیه همسر محمود طرزی در کابل منتشر شد. این نشریه با کاغذ نازک پسته رنگ در سرای ده افغانان کابل به چاپ می رسید. بیشتر مطالب ارشاد النسوان که زیر نظر مستقیم ملکه ثریا همسر امان الله خان منتشر می شد، مطالب آموزشی برای زنان و دختران بود. اخبار زنان، آداب معاشرت زنان، آشپزی، خیاطی، تربیت کودکان و خانه‌داری مهمترین مطالب این نشریه را تشکیل می‌داد. این نشریه در هر 15 روز یک بار نشر می‌شد.